دارن بنویسن. آقایون چند تایی که حرف زدن به او چیزی گفتن، به ما گفتن چیزی بگید. گفتیم این مردک، این بچه، این مزلف، این پارچه به سر اصلا قابلیت ندارد مورد خطاب من بشه، چون من برای خودم و این لباسم حرمت قائلم. من اصلا با او حرف ندارم، با رئیس اون سازمانی هم که این مردک ملعون آورده کار ندارم، با اونی کار دارم که در رأس این مملکت بینا چیزی نمیگه. نه که دوره فرد شب بیاریش، نه که 4000 متر باغا برداشت خود دوباره دعوتش کنی تو خونت بیاریش. من با او کار دارم. اینا که آدمی نیستن من با اینا طرف شم. نه اون یکی و نه این یکی و نه امضا جعل و نه امضا کاری دیگه. اصلا اینا آدم نیستن که با من طرف حرف بزنم. با اینا کار به اینا ندارم، کار به اون بزرگشون دارم، اون حکمرانی که اینا اگه نمیبینی خبر نداری